امروز اومدم راجع به خودشناسی صحبت کنم. میخوای دیگران رو بشناسی؟ اول باید بدونی آدما همیشه اون چیزی نیستن که نشون میدن. بعضیا با لبخند حرف میزنن ولی تو دلشون پر از گریه است. بعضیا ساکتن ولی ذهنشون پر از حرفاییه که جرأت گفتنشو ندارن. شناختن دیگران فقط با نگاه کردن به ظاهرشون یا شنیدن چند تا جمله ممکن نیست. آدما رو باید توی سکوتشون شناخت. توی واکنش هاشون، وقتی ناراحتن، وقتی خوشحالن، وقتی تو سود یا ضررن. اما یه چیزی بهتون بگم، یه راز بزرگ. تا وقتی خودت رو نشناسی هیچ کس دیگه ای رو دوست و راهنمای خودت ندون. تو هیچ کس دیگه ای رو درست نمیتونی ببینی. وقتی خودت رو میفهمی دیگه دنبال تایید بقیه هم نیستی. دیگه هر کسی رو به دلت راه نمیدی. دیگه همه رو خوب نمیدونی. ولی بعدم نمیدونی. تو فقط درک بیشتری رو نسبت به اطرافیانت پیدا کردی و این درک خودش یه بلوغه. پس قبل از شناختن بقیه خودت رو